فدایی تهران، بچه تهران باشه، بچه پیروزی. تهران فدایی داره، شیراز صدی، خطاهامون قتلای عمدی، حکم اعدام قطعی. گرفتی؟ بابو بابو، قتلای عمدی، حکم اعدام قطعی. قتلای عمدی، داستان اعتراض ها اینا دیگه، اون هواپیما هم شاید داره میگه میگن اشتباه بود و اینا، ولی تهران فدایی داره، شیراز سعدی، بابو فلکس بگی. تهران وحشی، تهران سمی، چه غمی تا صداشه، بیته چه غمی توشه، دور از تهران دیگه بنده خدا. تهران جنگی، پاتی دارم مثل کوک تهرانم، یه رادیو هم توی جیب کت بن لادن، یه هوش مصنوعی که پر احساسه، نعوذ بالله من خود شیطانم. من آدم نیستم، مثل یه رباتم، یه هوش مصنوعی. خب بزن اینجا عروش بخونی، بزن بزنیم عقب، بزن حاجی بس فدایی اومد و بارهایی که پشت به پشت میخواد مغزمونو سرویس کنه. تهران سمی، تهران جنگی، قاطی دارم مثل کوک تهرانم، قاطی دارم مثل کوک تهرانم. معلومه دیگه، کوک پیور تو ایران احتمالاً تهران پیدا نمیشه. اینم قاطی، منظورش ردیه، یه ردیابم توی جیب بن لادن، ردیابم بن لادن، قافیه بازی ها باز اومد. معلومه دیگه، دیگه اون آدم دیگه ته چیز بود دیگه، بن لادن ته مثلا تروریست و اینا، ته همه این بازیایی که اینا دارن تو اون تروریسم اون بود، ولی این مثل یه ردیا میمونه تو جیب اون که میخواد بازی همه رو لو بده. متوجه چی میگم؟ فکر میکنم اینجوری یه هوش مصنوعی که پر احساسم، با هوش از ماتریکس خارج اما احساس هست. رادیو هم توی جیب کت بن لادن، یه هوش مصنوعی که پر احساسه، نعوذ بالله من خود شیطانم. کنارا گور گرفتن قرمز رنگ، ولی عصر زندون دنیا بند حقیقت. جریمت میکنم هفت خبیثم دستو او جریمت میکنم هفت خبیثم، که بازی هفت خبیثیه. یه دقیقه وایسا، خود شیطانم که معلومه. چنارا گور گرفتن قرمز رنگ، ولی است که درخت های ولی است. فکر کنم یکی از کاوراشون آتیش بود، کولی بود، چنارا آتیش گرفته بود، یه رفرنس ریزی اونجا داریم حس میکنم. زندون دنیا بند حقیقت، توی زندون دنیا تو بند ممونم که دنبال حقیقت، تو بند حقیقت همه حقیقت افسردم که کیر کردم تو. جریمت میکنم هفت خبیثم، دستو قطع میکنه ساتور سید، باز در میاد آخه جادوی بیت، همه دنبال خدا میگردیم ولی تو امامزاده میری، من پابوس جنده بزام. حاجی دستتو قطع میکنه ساتور سید، خب این که معلوم، گزاره از اینجا شروع میشه، باز در میاد آخه جادوی بیت، تو امامزاده میری، من پابوس جنده. پابوس جنده که علی تو امامزاده میری، من پابوس جنده، بذار مهمونت کنم یه جمله دبش، خواهی مالی نکن واسه صدای بهشت اینو خانم. جمله دبش با چای دبش که جوز نمیزنیم ها، خدا میگردیم ولی تو امامزاده میری، من پابوس جنده، بذار مهمونت کنم یه جمله دبش، خواهی مالی نکن واسه صدای بهشت اینو خانم بزرگ میگفت و آروم میکشید سرمه یه چشم سیاه. واسه بهشت خواهی صدای بهشت خواهی مالی نکن اینو خانم جون میگفت و میکشید سرمه چشمش، کشید سرمه یه چشم سیاه مستی داغدار، میپیچم دور چک کش قاضی مثل افعی شاخ دارم، ما کشتم شخصی داستان، خیابونا پارپور زخمی آسفالت. حجی آهنگو بگیر بابا آکیو، یه دقیقه چیزی نذار اینا منو گاییدم، بذار ببینیم فدایی چی داره میگه. سرویس شدیم نکنید، ای بابا اجازه بده. خانم بزرگ میگفت و آروم میکشید سرمه یه چشم سیاه مستی داغدار، میپیچم دور چک کش قاضی مثل افعی شاخ. آقا میگه سیاه مست، میگه سیاه مستی داغدار، متوجه ای؟ یه چشم سیاه مستی داغدار، میپیچم دور چک کش قاضی مثل افعی شاخ دارم، ما کشتم شخصی داستان، خیابونا پارپور زخمی آسفالت. تهران فدایی داره، شیراز صدی، خطاهامون قتلای عمدی، حکم اعدام قطعی. حاجی
خدایی چی بگم به این قلم؟ وقتی میگم فدایی بهترین رپر حال حاضر ایرانه میگی نه، یه بار بدون پانچ نمیندازه. حالا ملودی کورسی شاید به دل همه نشینه، اوکی، رپره، رپر رپره، موزیک مثلا خفن تو پارت اینا نی، رپر رپره. یعنی رپر باشی یا بش این ماینست رپری رو بدونی جر میده قلبتو. مگه میشه تو بگی این رپر بدیه؟ آقا آهنگو دوست دارم، آهنگ بدیه، ولی رپر، مگه رپر بدیه؟ حالا میگم این آهنگ بده، من اونایی که میگم پشما. حالا پوری دوکینا بیاد تو دیس فدایی، عجیبه. رام وحشی تهران سمی تهران جنگی جنگ. رستم و دور کردن از زایدان، حالا مثل سی مرغ با بال پسته، به هم ریختن مثل شاخه ها، اما نه روزی که کچ بره پای خط کش سای. حاجی شما که اون ورید برگردید بیاید، اصلا چی دارید میگید؟ حسی سی مرغ دارم که بالاشو بستن، you know. اما نه روزی که کچ بره پای خط کش سایه یه باد افتاده رو جسمم، یه مربعه نصفم کچ بره پای خط کش، اشاره به چیزم قانون گذار داره. خط کش قانون صاف بودن اون داره باست اجرام کنه. این صاف زمین که این پا کچ میذاره دیگه، ببین این مسیر قراره کجا بره. قانون گذاری که درست داره نمیره مسیرو، متوجه ای؟ ها، اما نه روزی که کچ بره پای خط کش سایه یه باد افتاده رو جسمم، یه مربع نصفم لای دایره ها، یعنی مرتد چند ساعتی میشه که مردم، ولی مرتد حساب میشه دیگه، ولی سایه باد میفته روی جسمم، باد که سایه نداره. عجیب شد. سایه باد افتاده رو جسمم، یه مربع نصفم لای دایره ها، یعنی مرتد چند ساعتی میشه که مردم، ولی هنو داغ سلاح بر نمیگرده که تیره رفته دل میکن. چند ساعت مردم ولی هنو داغ سلاح، میمیری بدنت سرد میشه، ولی سلاحی که گوله اومده شاید بدنه زودتر سرد شده از اون سلاحی که اینجوری میگه. سلاح بر نمیگرده که تیره رفته دل میکنه، کف داره شیر خسته، هر سال دهن باز میکنه زخمای قدیمی، انگار گوشواره زیر برف بارون که میاد. دوتا یه دقیقه وایسو رفته دل میکنه، کف داره شیر خسته، هر دل میکنه کف داره شیر خسته، یعنی کف داره دیگه ما به لاشیگری و اینا میشناسیم دیگه، اون از شیر خسته ولی کف داره کیه؟ یا مثلا داره بازی میکنه با این داستان که از کفدار هم بعضی ها کمترن که لگد میزنن به شیری که خسته است، حالا ضربه خورده توی نقطه ضعف خودشه، تو ضعف خودشه. درده که تیره رفته دل میکنه، کفدار شیر خسته، هر سال دهن باز میکنه زخمای قدیمی، انگار گوشواره زیر برفه بارون که دهن باز میکنن زخمای قدیمی، انگار گوشواره زیر برفه. آب میشه اون اول آب میشه دیگه، جای اون دوباره میاد. آره اینجوری داره تصویر سازی میکنه. حاجی چه آهنگی از اوناست که رفت تو پلی لیستم دوباره، رفت بغل نمیدونم و اونا که میاد دو تا انگشتم و میذارم رو نبض آتیش کشتن هم دیگه، قان گوشوار زیر برف بارون که میاد دو تا انگشتم و میذارم رو نبض آتیش کشتن هم دیگه، قانون نمیخواد روشن میکنم آروم، یه سیگار آخه جنگل جنگ قاتیش، بارون آتیش خاموش میکنه. شاید ترک سوم مثلا اسمش فراموشیه. بارونه استاره از اون کسایی که میخوان شما رو خاموش کنن، آروم کنن، توی معترضو یادت بره. ولی اون زمانی که داره بارون میاد من دستامو میذارم رو نبض آتیش، یعنی حواسم هست که این زنده است یا نه، به نوعی من آتیش رو زنده نگه میدارم. بابا فدایی تو کی بودی؟ اصلا کجا به کجا داری میری؟ میذارم رو نبض آتیش کشتن هم دیگه، قانون نمیخواد روشن میکنم آروم، یه سیگار آخه جنگل جنگ قاتیش، اونجا که به پیر میخونه میگم از درخ خور، من سرکش بودم از بد به تولد سر بلندم، را میرم جر میدم سقف محل و تهران. آجی بزن اینجا یه بار دیگه گوش کنی. وای انگار گوشواره زیر برف بارون که میاد دو تا انگشتم و میذارم رو نبض آتیش کشتن هم دیگه، قانون نمیخواد روشن میکنم آروم، یه سیگار آخه جنگل جنگ قاتیش، اونجا که به پیر میخونه میگم مستر یه جوری کشتن هم دیگه قانون نمیخواد. نه اینو جورای مختلفی میتونیم برداشت کنیم، ولی چون آهنگ سیاسیه یه جورایی
بذار نگم این چیزی که تو ذهنم، بذار نگم. درخور من سرکش بودم از بد به تولد سر بلندم، راه میرم جر میدم سقف محل و تهران فدایی داره شیراز سعدی، خطاهامون قتلای عمدی حکم اعدام قطعی. خطاها او اینو من تازه اولش شیشه گرفتم. خطاهامون خطاهامون قتلای عمدی پرونده سازی که وسط میکنن که بدنت بالای دار جرمت میشه چی. یه خطایی ما کردیم بعد اونا خطا انسانیشون که زدن و هم دووره دیگه، میگفتن خطا انسانی و موشک ها خوردون همه آدم مردن. خطاهامون قتلای عمدی، اشاره به اون داستان که اون قتل عمدی به نوعی بود. برای آبان هم کلی به هر حال کار کرد فدایی و اصلا لفظ آبانه روش هست. ولی از اون ور دید دیگه، چون ما داریم که خطاهامون ما هم میتونیم باشیم، حالا این اتفاقاتی که تو اعتراض ها میافتاد، حالا برای دفاع خودشون بعضی و فلان اینا، کسایی که گرفتن خطاهامون قتل عمدی جرممون اعدام قطعی. ولی اون میگیری بازیشو وای حکم اعدام قطعی تهران وحشی تهران سمی باجی موهای تنم سیخ شد اصلا یه حالی هم. تهران جنگی تهران فدایی داره شیراز سدی، خطاهامون قتلای عمدی حکم اعدام قطعی. چه بیتی زده مهدیار، یکی از بهترین فضا سازی های چند وقت اخیرشه. یه ذره فکر کنم انتقادا روش تاثیر داشته، فکر کنم انتقادا روش تاثیر داشته، یکم از اون امضای چند سال خودش یه کوچولو خارجه. تهران وحشی تهران سمی تهران جنگی. بعد تموم شد، بعد تموم شد. انتظار داشتم از اون فضا سازی های مهدیار بیاد، تموم شدنش دوستان شد. شاید هم چون وصله با آهنگ بعدی بعد به ترتیب بره. اونو یه بار تست میکنم الان. تهران جنگی خیلی بد تموم شد. بذار اینم شافل هم گوش کنی اون اتفاق نمیفته. نه به جز آخرش، و چه ترکی بود، چه قلمی. بذار دونیتا رو بخونم.